ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان گرامی در یاد دارند که ما در سلسله گفتارهای پیشین داستان کیخسرو را به پایان آوردیم. اکنون شروع می‌کنیم به خواندن داستان کاموسی کشانی. اما پیش از آغاز خواندن این داستان باید به شنوندگان ارجمند مژدگانی بدهم که در روزهایی که ما این گفتار را می‌خواستیم ثبت بکنیم به افتخار جشن بزرگداشت رامشگر به همتای عجم باربدی مروزی از بسیار ممالک دنیا، بالخاصه از ایران و افغانستان و هندوستان، مهمان‌های عالی قدر آمدند که در ردیفشان دو دانشمند معروف ایرانی، جلال متینی و احمد کریم حکاک هستند. ما از آنها خواهش کردیم که در محفل شاهنامه خوانی ما سهم بگیرند و پاره آواز خود را به یادگار بگذارند. آنها با کمال میل و علاقمندی زیاد و عشق سرشار رضایت دادند و حالا گل سر سبد محفل ما هستند. ما از دیدار شریف ایشان شادیم و قدمشان را مبارکباد میگوییم. چنانکه سامعان میدانند ما در آغاز هر داستان پاره شعری یا فقره یا اقتباسی از بزرگان در ستایش خداوند شاهنامه فردوسی بزرگوار میخواندیم. امروز چون در حلقه دانشمندان ایرانی در حضور برادران کیانی خود هستیم، شعری را از دانشمند دیگر ایرانی حبیب یغمایی در عظمت و حشمت فردوسی خراسانی میخوانیم. نیاورده و ناورد روزگار، سخنگو چو فردوسی نامدار. اگر خوانی او را خدای سخن، سزای وی است و سزای سخن. خوشا خاک ایران که از این خاک زاد، حکیمی چو فردوسی پاک زاد. خوشا آنکه از مهر و از دادها، فرازد ز شاهنامه بنیادها. چو دستور بیدار دل مهر داد، که بنیاد شاهنامه از نو نهاد. بیاراست این نامور انجمن، که هستند دانندگان سخن. همه اهل دانش همه اهل رای، پژوهنده را بهترین رهنمای. که در نامه باستان در شوند، و از این بحر جوینده گوهر شوند.
بدین شهر زیبای او منکنار، دلاویز و زرخیز و با برگ و بار. ز دریای مواج پهناورش، به دامان گیتی فتد گوهرش. شناور در آن ناو بیش از 1000، به زر نام ایران بدان بر نگار. که ماناد تا جاودان نام او، همان هرمز و کیش و هنگام او. بباید زد از فرهی فالها، که ماناد این رسم و ره سالها. اینک آغاز داستان کاموس کشانی. خوار کردن خسرو طوس را با صدای احمد کریم حکاک و بابهای آمرزش کردن خسرو ایرانیان را و فرستادن خسرو طوس را به توران با آواز جلال متینی و گوش جان و دل شما حلاوت می‌بخشد. ضمناً باید بگویم که این دانشمندان محترم از من خواهش کردند تا تأکید بکنم که آنها از روی نسخه از نظر علمی مقابله و مقایسه نشده متن را برای شما خواندند و اگر سهوی رفته باشد شنوندگان نکته سنج ما سخت نکته نگیرند. و حسن مقطع این گفتار آوازی به شما بسیار آشنا و خودمانی، یعنی صدای گلنسا زمانی خواهد بود. داستان کاموس کشانی. آغاز داستان. به نام خداوند خورشید و ماه، که دل را به نامش خرد داد راه. خداوند هستی و هم راستی، نخواهد ز تو کژی و کاستی. خداوند کیوان و بهرام و شید، کزوی است امید و بیم و نوید. ستودن مرو را ندانم همی، از اندیشه جان برفشانم همی. از اوی است پیدا مکان و زمان، پی مور بر هستی او نشان. ز گردنده خورشید تا تیر خاک، همان باد و آب آتش تابناک. به هستی یزدان گواهی دهند، روان تو را آشنایی دهند. سوی آفریننده بی نیاز، بباید که باشی همی در گداز. ز دستور و گنجور و از تاج و تخت، ز کمی و بیشی و ناکام و بخت. همو بی نیاز است و ما بنده ای، به فرمان و رایش سرافکنده ای. چو جان و خرد بی گمان کرده است، سپهر و ستاره برآورده است.
جزو را مدان کردگار بلند، کزو شادمانی و زو مستمند. شب و روز و گردان سپهر آفرید، خور و خواب و تندی و مهر آفرید. چنین آمد این گنبد تیزگرد، گهی شادمانی دهد گاه درد. شگفتی به گیتی ز رستم بسی است، کزو داستان در دل هر کسی است. به خشکی چو پیل و به دریا نهنگ، خردمند و بیدار دل مرد جنگ. سر مایه مردی و جنگ از اوست، خردمندی و دانش و سنگ از اوست. کنون رزم کاموس پیش آورم، ز دفتر به گفتار خویش آورم. به گفتار دهقان کنون بازگرد، نگر تا چه گوید جهان دیده مرد. خوار کردن خسرو طوس را. ز توران فریبرز با انجمن، چو گودرز و چون گیو لشکر شکن. همه سوگوار و پر از آب روی، سوی راه ایران نهادند روی. چو لشکر بیامد به راه جرم، کلات از بر و زیر آب میم. همه یاد کردند رزم فرود، نبود جز پشیمانی و درد سود. همه دل پر از درد از بیم شاه، همه دیده پرخون و دل پرگناه. به جان شرمگین نزد شاه آمدند، جگر خسته و با گناه آمدند. برادرش را کشته بر بیگناه، به دشمن سپرده نگین و کلاه. همه داغ دل دست کرده به کش، برفتند پیشش پرستار وش. به دیشان نگه کرد خسرو به خشم، دلش پر ز درد و پر از آب چشم. به یزدان همی گفت کای دادگر، تو دادی مرا تخت و بخت و هنر. همی شرم دارم من از تو کنون، تو آگه تری از من و چند و چون. وگرنه بفرمودمی تا 1000 زدندی به میدان به یک بار دار. تن طوس را دار بودی نشست، دگر هر که با او میان را ببست. ز خون پدر بودم اندر خروش، دلی داشتم با غم و درد و جوش. کنون کینه نوشد ز بحر فرود، سر طوس نوذر بباید درود. بگفتم که سوی کلات و جرم مرو، گر فشانند بر سر درم. کزان ره فرود است و با ما در است، یلی کی نژاد است و کندآور است. چه داند که طوس فرومایه کیست، چون این ساخته لشکر از بهر چیست. از آن کوه جنگ آورد بیگمان، فراوان سران را سر آرد زمان. دمان طوس نامرد ناهوشیار، چرا برد لشکر به سوی حصار. کنون لاجرم کردگار سپهر، ز طوس و ز لشکر ببرید مهر.
بد آمد به گودرزیان بر ز طوس، که نفرین بر او باد و بر پیل و کوس. همی خلعت و هدیه ها دادمش، به جنگ برادر فرستادمش. سپهدار چون طوس نوذر مباد، چنان پهلوان پیش لشکر مباد. دریغا فرود سیاوش دریغ، که با زور دل بود و با گرز و تیغ. به سان پدر کشته شد بیگناه، به دست سپهدار من با سپاه. به گیتی ندانم کم از طوس کس، که او از در بند و چاه است و بس. نه در سرش مغز و نه در تنش رگ، چه طوس فرومایه پیشم چه سگ. ز کین برادر ز خون پدر، همی بود پیچان و خسته جگر. سپه را همی خار کرد و براند، ز مژگان همی خون دل برفشاند. در بار دادن بر ایشان ببست، روانش ز درد برادر بخست. دلیران ایران به ماتم شدند، پر از غم به درگاه رستم شدند. به پوزش که این ایزدی کار بود، چرا بود آهنگ جنگ فرود. بدانگه کجا کشته شد پور طوس، سر سرکشان تیره شد از فسوس. همان نیز داماد او ریو نیز، نبود از بد بخت مانیده چیز. که دانست نام و نشان فرود، که از او شاه را دل بخواهد شخود. تو خواهشگری کن به نزدیک شاه، مگر سر بپیچد ز کین سپاه. نه فرزند کاووس کی ریو نیز، به جنگ اندرون کشته شد زار نیز. که کهتر پسر بود و پرخاش جوی، نیاز پدر خسرو ماه روی. چون این است انجام و فرجام جنگ، یکی تاج یابد یکی گور تنگ. بخشیدن خسرو گناه طوس و ایرانیان را. چو شد روی گیتی ز خورشید زد، به خم اندر آمد شب لاجورد. برآمد خروش از در بارگاه، تهمتن بیامد به نزدیک شاه. بر تخت شه رفت و بردش نماز، نشست و ز هر گونه بگشاد راز. بدو گفت کای خسرو بافرین، ز تو شادمان تخت و تاج و نگین. ز طوس ز لشکر بیازرد شاه، به من بخش هر چند بدشان گناه. چو فرزند و داماد را کشته دید، ز مغز و دلش شد خرد ناپدید. یکی آن که تند است و هوشیار نیست، دیگر آن که جان پسر خوار نیست.
چو در پیش او کشته شد ریو نیز، ز رسم سوار سرافراز نیز. گر او برفروزد نباشد شگفت، از او شاه را کین نباید گرفت. و دیگر کزان بدگمان شد سپاه، که فرخ برادر نشد پیش شاه. چنان دان که کس بی زمانه نمرد، دلت را بدین غم نباید سپرد. چه بیرون شود جان چه بیرون کنند، نماند وگر 300 افزون کنند. بدو گفت خسرو که ای پهلوان، دلم پر ز تیمار شد زان جوان. کنون پند تو داروی جان بود، وگر چه دل از درد پیچان بود. چو شاه جهان این سخن کرد یاد، تهمتن به پیشش زمین بوسه داد. چو خورشید برزد سنان از نشیب، شتاب آمد از رفتن اندر وریب. بدرید پیروز پیراهنش، پدید آمد آن لعل رخشان تنش. سپهبد بیامد به نزدیک شاه، ابا گیو و گردان ایران سپاه. بسی آفرین خواند بر شهریار، که نوشه بزی تا بود روزگار. زمین پایه تاج و تخت تو باد، منم دل پر از غم ز کردار خویش. جگر خسته از درد و تیمار خویش. همان نیز جانم پر از شرم شاه، زبان پر ز پوزش روان پر گناه. ز پاکیزه جان فرود و زراسپ، همی برفروزم چو آذرگوش اسپ. اگر من گنهکارم از انجمن، همی پیچم از کرده خویشتن. به ویژه ز بهرام و از ریو نیز، همی جان خویشم نیرزد پشیز. اگر شاه خشنود گردد ز من، وزین نامور پرگناه انجمن. شوم کین این ننگ باز آورم، سر پست را بر فراز آورم. همه رنج لشکر به تن برنهم، اگر جان ستانم وگر سر دهم. از این پس به تخت و کله ننگرم، به جز ترگ رومی نبیند سرم. ز گفتار او شاد شد شهریار، دلش تازه شد چون گل اندر بهار. بسی رای زد با تهمتن دران، چه با نامداران و گنداوران. به توران فرستد سپهدار طوس، ابا لشکر و پیل و با بوق و کوس. ببخشید خسرو گناه سپاه، گرانمایگان برگرفتند راه. از آن پس پراگنده شد انجمن، سوی خانه شد پهلوان پیلتن. فرستادن خسرو طوس را به توران.
چو خورشید تابنده آمد پدید، سپید ز خم کمان بردمید. سپهبد بیامد بر تخت شاه، به هم با بزرگان ایران سپاه. بدیشان چنین گفت شاه جهان، که هرگز پی کین نگردد نهان. ز سلم و ز تور اندر آمد نخست، منوچهر آن کینه را باز جست. چنین ننگ بر شاه ایران نبود، زمین پر ز خون دلیران نبود. همی کوه از خون گودرزیان، به زنار خونین ببندد میان. همی مرغ و ماهی بر ایشان بزار بگرید، به دریا در و مرغزار. از ایرانیان دشت تورانیان، پر از دست و پای است و پشت و میان. شما را همه شادمانی است رای، به کینه نجنبد همی دل ز جای. دلیران همه دست کرده بکش، به پیش جهانجوی خورشید فش. همه مهتران خاک دادند بوس، چو رهام و گرگین و گودرز و طوس. چو خراد با زنگه شاوران، دگر بیژن و گیو و گنداوران. که ای شاه نیک اختر شیر دل، ز شیران ربوده به شمشیر دل. همه یک به یک پیش تو بنده ای، ز شرم تو شاها سرافگنده ای. اگر جنگ فرمان دهد شهریار، همه جان فشانی در کارزار. نبیند ز ما هیچ بد نیز شاه، مگر تیره گردد رخ هور و ماه. شهنشاه پس گیو را پیش خواند، به تخت گرانمایگی برنشاند. فراوانش بستود و بنواختش، بسی خلعت و نیکویی ساختش. بدو گفت اندر جهان رنج من، تو بردی و بی بهری از گنج من. نباید که بی رای تو پیل و کوس، به تندی براند سپهدار طوس. ندیدی مگر سهمگین دست برد، که روشن روان باد بهرام گرد. ز گفتار بدگوی و از نام و ننگ، جهان کرد بر خویشتن تار و تنگ. اگر نیست ایدر فراوان درنگ، همان نام بهتر که ماند نه ننگ. درم داد و روزی دهان را بخواند، بسی با سپهبد سخنها براند. چو شد کار لشکر همه ساخته، دل پهلوان گشت پرداخته. ز اختر یکی روز فرخ بجست، که بیرون شدن را که یارد درست. چو روزی بخوانی ورا روز مهر، گزین کردش از پشت گردان سپهر. بیامد سپهبد سپهدار طوس، بدو داد شاه اختر و پیل و کوس. بدو آفرین کرد و بر شد خروش، زمین آمد از بانگ اسبان به جوش. یکی ابر بست از پی گرد سم، برآمد خروشیدن گاودم. ز بس جوشن و کاویانی درفش، شده روی گیتی سراسر بنفش. تو خورشید گفتی به آب اندر است، سپهر و ستاره به خواب اندر است. همی بود با گرز و پیلان به دشت، چنین تا سپهبد برو بر گذشت. نهاد از بر پیل پیروزه مهد، همی راند از این گونه تا رود شهد.
پیغام پیران به لشکر ایران. هیونی به کردار باد دمان، بشد نزد پیران همان در زمان، که من جنگ را گردن افراخته، سوی رود شهد آمدم ساخته. چو بشنید پیران غمی گشت سخت، که بربست باید به ناکام رخت. برون رفت با نامداران خیش، گزیده دلاور سواران خیش، که ایران سپه را بداند که چیست، سرافراز چند است و با طوس کیست. رده برکشیدند از آن سوی رود، فرستاد نزد سپهبد درود. وز این روی لشکر بیاورد طوس، درفش همایون و پیلان و کوس. سپهدار پیران یکی چرب گوی ز ترکان، فرستاد نزدیک اوی. بگفتان که من با فرنگیس و شاه، چه کردم ز خوبی به هر جایگاه. ز درد سیاوش خروشان بودم، چو بر آتش تیز جوشان بودم. کنون بار تریاک زهر آمده است، مرا زان همه درد بهر آمده است. که کشته شد از تخم 900 دلیر، همه رزم ساز و همه نره شیر. دل طوس غمگین شد از کار اوی، بنالید از آن درد و گفتار اوی. فرستاده را گفت پس پهلوان، که رو پیش پیران روشن روان. بگویش که گر راست گویی سخن، مرا با تو پیکار ناید زبون. سر آزاد کن دور شو زین میان، ببند این در بیم و راه زیان. بر شاه ایران شوی بی سپاه، مکافات یابی به نیکی ز شاه. به ایران تو را پهلوانی دهد، همان افسر خسروانی دهد. چو یاد آیدش خوب کردار تو، دلش رنجه گردد به تیمار تو. بر اینند گودرز و گیو و سران، بزرگان بیدار دل مهتران. سراینده پاسخ آمد چو باد، به نزدیک پیران ویسه نژاد. بگفت آنچه بشنید با پهلوان، ز طوس و ز گودرز روشن روان. چنین داد پاسخ که من روز و شب، به یاد سپهبد گشایم دو لب. شبم هر که هستند پیوند من، خردمند گو بشنود پند من. به ایران گذارم بر و بوم و رخت، سر نامور بهتر از تاج و تخت. از این گفته ها بود مغزش تهی، همی جست نوروزگار بهی.
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.